بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و کفى و سلام علی عباده الذین اصطفى. اما بعد، بینندگان عزیز و ارجمند شبکه جهانی شارجه، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه آداب عبادت در خدمت شما حاضر هستم. در برنامه گذشته رسیدیم به یکی از حقوق بسیار مهم همسایه و اون اینه که انسان حق همسایه رو گرامی بداره و از ناموس و شرف همسایه‌اش حفاظت بکنه و خیانت نکردن به همسایه. این جزو حقوق‌های بسیار مهم هست که هرگز انسان سر و اسرار همسایه رو فاش نکنه. شما همسایه یک کسی هستید و ممکنه از اسرار زندگی او مطلع باشید. هرگز اسرار زندگی همسایه خود رو نزد دیگران فاش نکنید. و همچنین هرگز چشم بد به ناموس همسایه نداشته باشی یا تهمت به ناموس همسایه نزنی. بدخواه همسایه نباشی، بدخواه ناموسش نباشی، زیرا از بزرگترین گناهان هست. و رسول خدا صلی الله علیه و سلم در این باره وقتی که سوال شد از اون حضرت که ای الذنب اعظم، چه گناهی بزرگتر است و عظیمتر است، رسول خدا صلی الله علیه و سلم فرمودن ان تجعل لله ندا و هو خلقک، اون که برای خداوند شریکی قائل بشی در حالی که خداوند تو رو خلقت کرده. سپس سوال شد ثم ای، بعد از اون چه گناهی بزرگتر است؟ رسول خدا صلی الله علیه و سلم فرمودن ان تقتل ولدک خشیة ان یطعم معک، اون که فرزندت رو زنده به گور بکنی یا بکشی به ترس از این که همراه تو به حساب خوراک بخوره، یا به ترسی که اگر با تو باشه و زنده باشه تو گرسنه میمونی یا فقیر و بدبخت میشی. سپس سوال شد ثم ای، بعد از این چه گناهی بزرگتره؟ رسول خدا صلی الله علیه و سلم فرمودن ان تزانی حلیلة جارک، ان تزانی حلیلة جارک، اون که با همسر همسایت بشینی زنا بکنی، نعوذ بالله. پس خیانت در ناموس همسایه و چشم بد داشتن به ناموس همسایه جزو گناهان عظیم و بزرگ است و خطرناک است. انسان مؤمن اون چنان که از ناموس و شرف خودش حفاظت میکنه باید از ناموس و شرف همسایه‌اش هم حفاظت بکنه. از دیگر آداب همسایگی اینه که اگر خدای نکرده همسایه ما احتیاج به کمک پیدا کرد، احتیاج مالی پیدا کرد، خدای نکرده امروزه بسیار اتفاقات ناگوار بعد ممکنه بیفته. همسایه ما داراست، ثروت داره، به یک مرتبه کفه زندگی، ترازوی زندگی چرخ میخوره، ورشکست میشه، از غنا و ثروت به فقر میفته، محتاج میشه. ما باید سعی کنیم دست اون همسایه را بگیریم، او رو رها نکنیم، مدام از همسایه خود سوال و پرس بکنیم، احوالشو بپرسیم، از زندگیش و کیفیت زندگیش اطلاع پیدا بکنیم که خدای نکرد اگر محتاج کمکی باشه، محتاج مالی باشه، ما به او کمک بکنیم. حتی اینکه خیلی هستن ممکنه روشون نشه درخواست بکنن، طلب بکنند، محتاج، فقیر، مسکینه، نیاز داره، ولی اون شخصیتش، غرورش اجازه نمیده که دست دراز بکنه پیش این اون. به او وارسی کنیم، برسیم. و این حق هر انسان مسلمانی بر برادر مسلمانش هست و حق همسایه بزرگتر از اینه.
رسول خدا صلی الله علیه و سلم در حدیث صحیح میفرمایند المسلم اخو المسلم، هر انسان مسلمانی برادر مسلمان دیگری است، اخوت اسلامی است. لا یظلم، هرگز انسان نباید به برادر مسلمان ظلم بکنه. ولا یسلم، هرگز او رو تسلیم دشمن نکنه. پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرماید من کان فی حاجت اخیه، هر کسی که به دنبال برطرف کردن نیاز برادر مسلمانش باشه، کان الله فی حاجته، خداوند همیشه نیاز و حاجت او رو برآورده میکند. و من فرج عن مسلم کربة من کرب الدنیا، یا و من فرج عن مسلم کربة فرج الله عنه بها کربة من کرب یوم القیامه. و هر کسی که از انسان مسلمانی سختی و مشکلی از مشکلات این دنیا برطرف بکنه، فرج الله عنه بها کربة من کرب یوم القیامه، خداوند به وسیله این برطرف کردنی که یا اون سختی که اون شخص از برادر مسلمانش برطرف کرده، خداوند سختی از سختی های فردای قیامت رو از او برطرف خواهد کرد. انسان چی بهتر از این میخواد؟ چه اجری، چه پاداشی بالاتر از این که شما بتونید مشکلی از مشکلات برادر مسلمان رو در این دنیا رفع بکنید. خداوند به وسیله این رفع کردنی که شما انجام دادید از برادر مسلمانت، سختی از سختی های فردای قیامت رو از شما دفع بکنه و رفع بکنه و برطرف بکنه. و من ستر مسلما ستره الله یوم القیامه، و هر کسی که در این دنیا برادر مسلمانش رو ستر بکنه، خطایی کرده، اشتباهی کرده، اون اشتباه رو پوشش بده، اون رو رسوا نکنه، بپوشونه، نادیده بگیره، ستره الله یوم القیامه، خداوند فردای قیامت او رو ستر میکنه. تمام گناهانی که انجام داده از چشم خلائق او رو محفوظ می‌دارد و نگه می‌دارد. چه اجر و پاداش از این بالاتر؟ شما یک عمل کوچک انجام میدید، اجر و پاداش‌های بسیار زیادی دریافت خواهید کرد. و همچنین قرض الحسنه یکی از سمات یا صفتهای انسانهای مردانه است، انسانهایی که مرد هستن واقعا در زندگی، و از صفات اهل تقواست که به وسیله اون سختی های انسانهای مسلمان رو برطرف می کنند و حرمت های اونها رو نگه می دارند. زیرا بسیاری مواقع است که ممکنه دوست شما یا همسایه شما نیاز داشته باشه به اینکه پوشش خانواده‌اش یا خرجی خانواده‌اش در زمستان، در اعیاد، یا اینکه بدهکار قرض داره، وقت پرداخت قرض رسیده اما چیزی نداره، دستش تنگه، فقیر است، یا اینکه در مشکلی میفته، در سختی میفته که نمیتونه از پس اون بر بیاد، که ممکنه این سختی که به او برسه و به او رسیده باعث ورشکستگی او بشه. متوسل میشه به شما، میاد پیش شما و از شما تقاضا میکنه و درخواست میکنه که مثلا همسایه، برادر مسلمان، من مشکلی دارم و نیاز به مثلا مبلغی از مال دارم. حالا یا شما مثلا بلا عوض بهش میدید یا اینکه قرض به او میدید و شما هم توانایی این کار رو دارید. حالا اگر شما درخواست او رو قبول بکنید و آرزوی او رو برآورده بکنید،
خداوند ثوابی به شما خواهد داد که بیشتر از اون چی که شما به او قرض داده اید یا صدقه داده اید. من ذا الذی یقرض الله قرضا حسنا فیضاعفه له اضعافا کثیرا. خداوند در قرآن کریم میفرمایند چه کسی است که به خداوند قرض الحسنه بده، فیضاعفه له اضعافا کثیرا، که خداوند برای او مضاعفه بکنه، بیشتر بکنه، چندین برابر بکنه، اضعافا کثیرا، خیلی زیاد بکنه این قرضی که داده. پس انسان وقتی که صدقه میده، کمک میکنه به برادر مسلمانش، اجر و پاداش بسیار عظیمی داره. حالا یا اگر شما میتونید بلاعوض بهش میدید یا قرضی بهش میدید، فرقی نمیکنه. قرض هم که شما بدید خودش اجر زیادی داره. میگه در حدیثی هست که میگه اگر کسی 2 بار به برادر مسلمانش قرض بده، انگار اصلا مال به او بخشیده، اجر زیادی است. از دیگر حقوق همسایه و آداب رعایت همسایگی اینه که انسان اگر همسایه فقیری داشته باشه به او کمک غذایی بکنه. همسایت فقیره، نداره، چیزی ندارند، ممکنه خیلی از شبها میشه که گرسنه میخوابند و نمیتونه شکم فرزندانش رو سیر بکنه و این از حسن جوار و حسن همسایگی نیست که انسان خودش سیر بخوابد و همسایش گرسنه باشه. رسول خدا صلی الله علیه و سلم در حدیث صحیح میفرمایند لیس المؤمن بالذی یشبع و جاره جائع الی جنبه. میگه اون کسی که سیر میخوابه مؤمن واقعی نیست، در حالی که همسایش گرسنه هست و بغلش ساکن هست و سکنا گزیده. یعنی اگر شما سیر بخوابید و همسایه بغلیت گرسنه باشه، این نشانه ایمان نیست. نشانه ایمان اینه که شما به فکر همسایت باشی، بدونی که واقعا همسایت از نظر زندگی چگونه است. هر انسان مسلمانی وظیفه داره که جستجو بکنه، پرسجو بکنه که همسایه‌اش از نظر مالی چگونه است. چون خیلی ها هستن که واقعا شرم میکنن، حیا میکنن که از دیگران سوال بکنن و وضع زندگی خوبی ممکن نداشته باشه، ولی شما اینقدر اسراف میکنید، شبانه روز چقدر غذاها میریزید توی زباله‌دون و در زباله ها میاندازید، ولی حاضر نیستید که به همسایه بغلیت کمک بکنید. کمی از این اسراف ها دست بکش، کمتر اسراف کن، به همسایه بغلیت هم برس. اجر و پاداش زیادی هم خداوند نصیبت میکنه و برکت در زندگی شما میندازه. چرا امروزه برکت از زندگی ماها رفته؟ برکت نیست، به خاطر اینکه هر کسی به فکر خودشه، نفسی نفسی میزنه. کسی به فکر همسایه بغلیش نیست، کسی به فکر اون قوم و خویش و جماعت نیست. انسان های هستن که واقعا ثروت دارن ولی اقوام و خویشانشون دارن از گرسنگی پایمال میشن، حاضر نیستن که به اون اقوام و خویشان خودشون کمک بکنن، ولی برای افتخار کارهایی میکنن، هزینه هایی میکنن که انسان واقعا دیوونه میشه. این نشانه مسلمانی نیست. رسول خدا صلی الله علیه و سلم میفرمایند که
اذا طبخ احدكم او طبخ احدكم قدرا فلیکثر مرقها ثم لیناول جاره منها. میگه اگر یکی از شما ظرفی از خورش درست کردید، پاتیلی مثلا بگیم، ظرفی، قدری از خورش درست کردید، پیامبر صلی الله علیه و آله میگه آبشو زیادتر بکنید کمی، ثم لیناول جاره منها، و از اون خورش به همسایه‌اش هم بده. چه ضرری شما میکنید؟ شما دارید گوشت میپزید، خورش درست میکنید، زیادم درست کردید، حالا یک کمی آبشو زیادتر بکن، به اون همسایه بغلیت هم بفرست براش. این خودش یک احسان و نیکیست. و هرگز هیچ انسان مسلمانی کم نشمارد، تحقیر نکند اون چه که میخواد بفرسته برای همسایش، اگر هم چیز کمی باشه یا چیز ناچیزی باشه. زیرا رسول خدا صلی الله علیه و سلم به زنان مسلمان فرمودند یا نساء المسلمات لا تحقرن جارة لجارتها ولو فرس نشاط. ای زنان مسلمان، هرگز یکی از شما تحقیر نکند همسایه دیگری رو، اگر هم برای او سم بزی بفرستد. سم بز نگاه کن، ارزشی نداره، ولی پیامبر صلی الله علیه و آله میفرماید اگر همسایه شما یه سم بزی هم برای شما فرستاد، اون رو تحقیر نکن. زیرا این یک اثر عظیمی در انسان میذاره. و رسول خدا صلی الله علیه و آله باز در حدیث صحیح دیگر میفرمایند که اتقوا النار ولو بشق تمره، خودتون رو از آتش جهنم نجات بدید ولو این که نصف خرمایی باشه. نصف خرما چقدر ارزش داره؟ امروزه مثلا خرماها روی نخلها اصلا خشک شده، کسی اصلا راضی نیست که و حاضر نیست که بچینه. میگه پیامبر صلی الله علیه و آله میگه از تکه خرما هم نگذر، کم نشمار، خودتو از آتش جهنم نجات بده ولو این که تکه خرمایی هم صدقه بدید. انشالله که خداوند این نوع همکاری رو در بین ما مسلمانان رواج بیشتر بده. تا دیداری دیگر و برنامه دیگر همه شما ایزن رو به خداوند بزرگ میسپارم. آخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.